حضرت امام جواد علیه السلام اموتر خبر هستین که بسیار در کم عمری به درجه امامت فائز شد و یکی از امامای از موست که به جوانی هم شهید شد. امام جواد علیه السلام که مشهور لقبشی جواد است، یعنی جود و بخشش، بسیار زیاد مسائل ها و مشکلات را در زمان امامت خو ای بزرگوار ادا کرد و مشکلات مردم را و مشکلات شیعیان را حل میکرد و هر حاجتی که شیعیان علی ابن ابی طالب علیه السلام در او زمان داشت، ای امام رؤوفی ازمو، ای امام کریمی ازمو که منی روایات ای را گفته باب المراد، یعنی امام جواد علیه السلام باب المراد است، دروازه مرادها هست. بسیاری از افرادها، بسیاری از خواهرها، بسیاری از جوانها و او جوانهایی که در مشکلات بریجینگ ویزه خو مبتلا هستند، ناجور هستند، بعض از فیملیز، اونها روایات که زیاد تاکید شده در مسائل دنیوی حاجات خو مگه امام جواد علیه السلام را واسطه بدی و مشکلات شما حل میشه. لذا گفتم باب الکبیرم ای امام جواد علیه السلام را گفته. وقتی که مامون رشید لعنت الله علیه امام رضا علیه السلام را برد به مرو و امیش عبدالعظیم پیش خو کوی کرد و یک دسیسه، یک سازشی را که میخواست امام را گیری شیعان یا ایدر کرار مقام شرطابی را او را اونجی برد. دمزی زمان امام جواد علیه السلام را بعضی از غلام ها و بعضی از افرادهایشی از پسی خانه دیگه یک دروازه داشتن مبردن و تا مردم اذیت نکنه، تا مردم تنگ نکنه. این خبر را به امام رضا علیه السلام در مرو رسید و امام نامه را کرد برای امام جواد علیه السلام که پدر عزیزم امو حقی پدری که ما به گردنی است تو دروم. امام جواد علیه السلام را گفت تو را در ازو قسم میدم که تو از امزی باب الکبیر مین دروازه باید در خانه بری و هر کسی که از تو حاجت طلب منه و از تو میخواه مشکل خوره رفع کنه، تو در زنا برسو و مشکلاتشان را حل کو. لذا در این زمانم مو میگنی که امام جواد علیه السلام را اهل مجتهدین و مراجع و بزرگا و عرفا زیاد تاکید منه که در ازی امام خو متوسل شونین، چون که لقب ازی امام جود است، بخشش است. یک نفر اماد در خدمت امام علی مقام که یا امام قدر ظرفیتی از خود خو امو جود خو مرا که است بخشش کو مرا گو مدد مکنم. امام گو ما بخشش بسیار وسیع نمیتونم، ظرفیتی از خود رو گفت، در ظرفیت خود ما بیدی امو فقیر گفت. امام شیر 200 دینار داد. لذا عزیزان من کوشش کنی که در مشکلاتی که گرفتار هستیم، مشکلات اجتماعی گرفتار هستیم، مشکلات سیاسی گرفتار هستیم، مشکلات فردی گرفتار هستیم، مشکلات خانوادگی گرفتار هستیم، بریجینگ ویزا و ویزه ما درو طول میکشه، مشکلات فیملیز که ما دارم، رجوع کنیم به ازی امام، خدا را واسطه بدیم به امام جواد علیه السلام که مشکلی از مورا حل کنه. و شما آگاه هستین که امی حرز امام جواد علیه السلام که بسیار مشهور است. حرز امام جواد از خود یک قسم حرزشی بسیار طولانیه. حرز امام جواد علیه السلام که از خود یک شرایط داره، خاص شرایط داره که ورا انسان لکاینه و در گردن خو میله و از بلاها و از آفتها، از مرگاهای ناگهانی، از وباها انسان میتونه خود خو بچاو کنه. بر حال مو عقیده مو است که این امام ها یک امدادهای غیبی کد شیعان خو کدی پیروکارهای خو داره و بعضی از دستورات را داره که اونها را میتونی انجام بدی. لیکن یک حرز ریزه، قسم ریزیش هم هست که این حرز امام جواد علیه السلام که در ایران هم است و در بنی مفاتیح الجنان هم است. انسان اگر او را لیکایی کنه و در گردن خو بیله، در گردن اولادهای خو بزنه، بسیار زیاد از بلاها و آفتها، مشکلات، مصیبتها انسان را از ناجوریا این حرز در امان خو میله. واقعا برش زیاد تاکید شده. بزرگار ما وقتی میشنوی، عرفا را میشنوی، اساتید را، استادها را که میشنوی، این بزرگوار امام جواد علیه السلام بسیار زیاد تاکید شده برای حرزشی. اونایی که اولاد ندارن، خانه خو و خانهشی اولاد نمیشه، این حرز را هم در گردن خود خو کنه، هم در گردن زن خو کنه و واسطه بده امام را که یا امام مو حرز استور در گردن خو کده مور یک اولاد بدی، اولاد صالح بدی، اولاد نرینه که است بدی. لذا
این امام عالی مقام که بسیار زیاد در مسائل دنیوی خصوصا در مسائل معنوی در جایشی مسائل دنیوی زیاد تاکید شده برشی که از این امام خمو واسطه کنی و امروز روز شهادت از این بزرگوار است، روز غم است و که امام از دنیا رفت مو در خدمت بی معصومه سلام الله علیها مو تسلیت پیش مونی، در خدمت امام زمان علیه السلام تسلیت پیش مونی. این مصیبت بسیار عظیم را و مامون الرشید لعنت الله علیه وقتی که امام را خواست، امام رضا علیه السلام را اهداف کو میخواست حاصل کنه حاصل نتونست، بعد از او که امام شهید شد امام جواد علیه السلام را خواست و دیگه از او بعد مشکلات دیگه که ایجاد شد و در یک جایی رسید که دید که از این امام هم در فایده های دنیوی نموشه و ما نمیتونم استفاده کنم. امام های از مو بصیرت چی بیشتر بود از این خلفای وقت و امام را به شهادت رساند مانند امروز. یکی از مقدمه بود عزیزان من برادران من در خدمت شما درباره امام جواد. امیدوارم که مو شما زیاد سے زیاد طرف از این امام خو، طرف از این آقای خو، طرف از این امام رؤوف خو، امام کریم، امامی که مشکلات را حل منمو زیاد متوسل مشی. خصوصا امروز کوشش کنین عزیزان من اگر مجالس برگزار نمیتونین، مجالس رفتن نمیتونین، یگو لینک را برین، یگو یوتیوب برین توخکین، یگو مجلس توخکین درباره امام جواد علیه السلام روزه شیره مصیبت شیره مجلس دنیت امام جواد علیه السلام تا مشکلات شمو حل شونه. این مقدمه بود مایم در اصلی موضوع خو و آخرش انشاءالله اگر شد یک مصیبت هم در خدمت شما میخوانم که ثواب شی برای مرده ها، ثواب شی برای اونهایی که دیسی از این دنیا کوتاه هست، ثواب شی برای بزرگا و اونهایی که اساتید است، اونهایی که در گردن از مو حق تر و رمو هدیه مونیم.